هر روز آینه روبروی من میشیند، پهنای صورت زرد و رنگ رو رفتم را نشانم میدهد و با حرفهای کنایه آمیزش لحظه های از دست رفته را به یادم میآورد. آینه از غبار حاصل از بی‌حوصلگی من که بر پیکر صیقل زده‌اش نشسته گله‌مند است، مدام از تنگی اتاق سرد و بیروحش شکوه می کند. گاهی با دست‌های خسته و ناتوانم دستمال بر سر و رویش می کشم و هر بار سرافکنده تر از گذشته خیره به من نگاه می کند که سرشار از ناگفته هاست. دیرگاهی است که تنها شدم، قصه غربت فردا شدم. وسعت درد فقط سهم من است، باز هم قسمت غمها شدم. دگر آینه ز من بیخبر است که اسیر شب یلدا شدم. من که بی‌تاب شقایق بودم، همدم سردی یخها شدم. کاش چشمان مرا خاک کنید تا نبینم که چه تنها شدم. میبینم صورتم و تو آینه، با لبی خسته میپرسم از خودم این غریبه کیه، از من چی میخواد؟ اون به من یا من به اون خیره شدم. باورم نمیشه هرچی میبینم، چشمو یه لحظه رو هم میذارم. به خودم میگم که این صورتکم میتونم از صورتم ورش دارم.